بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله و الصلاة علی رسول الله و بعدون. در مسئله قربانی صحبت داشتیم. انشالله این درسی دیگر مؤلف رحمت الله علیه گفتن ما یجوز ذبح فی الاضحیه و ما لا یجوز. اون چارهایی که برای قربانی جایز هستند و آنهایی که جایز نیستند. مقصد این است که همه حیوانات برای قربانی طوری نمی شوند. شریعت مخصوص حیوانات را اختیار کردن برای قربانی. لا تصح الاضحیة الا بالنعم من الابل والبقر والجاموس والغنم ولا يجوز ذبح الحيوان الوحشی فی الاضحیه. جایز نیست قربانی کردن مگر 4 صنف از حیوان ها، 4 نمود حیوان، یکی اشتر، گاو و جاموس یعنی قطاس و گوسپند. در درون گوسپند بز هم میتراید. و گفتن حیوانات وحشی را قربانی کردن جایز نیست. مثلا بزی دشتی، آهو و هکذا، اینا برای قربانی نمیشود. حتی فقها میگن اگر یک آدم آهو را خونش آورد، رام کرد، خانگیش هم کرد، برای قربانی اون جواز ندارد. در دوام مؤلف گفتن الشاة من الغنم تجزي عن واحد والناقة والبقر والجاموس تجزي عن 7 أشخاص بشرط أن يكون نصيب كل واحد منهم سبعها. از گوسپند یک آدم میتواند قربانی کند، اما در حیوانات کلان بمانند اشتر یا گاو یا قطاس تا 7 نفر میتونند که شریک شوند، به شرطی که به هر یک همون 7 نفر از 7 یک قسمش برسد. مثلا اگر یک گاو را کشتن 70 کیلو کرد، شرط همین است که 10 کیلویی تقسیم کنند. فإن نقص نصیب واحد من السبع فلم تصح عن الجميع. اما اگر یکی اونها کم رسد، یک توش مثال 5 کیلو گیرد و دیگر رو 15 کیلویی گیرن، بالاخره از همین 7 نفر الکی قربانیشان درست نمی شود. وإنما يصح ذبح البقرة والناقة والجاموس في أضحية عن 7 أشخاص إذا كان كل واحد منهم يريد القربة بالذبح. أما إذا كان واحد منهم يريد اللحم فلا تصح الأضحية الجميع. این مسئله ضرور هست. با شرطی گفتن از این 7 نفر قربانی درست میشد و از جمیع برداشته میشود که همش نیتشون قربانی باشد. اما اگر از این 7 نفر یکی نیتش قربانی نباشد، برای گوشت فقط برای اون ذبح کند که گوشت بگیرد، پس گفتن از 7 نفر قربانیشون باطل می شود. یعنی مسئله ها باید که پیش از قربانی همون 7 نفر جمع شوند یا 6 نفر هم چند کسی باشند، یعنی تا 7 نفر، از 7 نفر زیاد نه. باید که مشورت کنن که ما نیتمون قربانی هست، نیتاتون اصلاح کنین، همین شرط و شروطی که ما ذکر کردیم اینا را بیان کنن تا که نظر کنین که چقدر مسئله نازک هست. یک تا اونها اگر نیتش قربانی نباشد، اون 6 آدم دیگر هم قربانیشان چی میشد؟ باطل میشود. خب حضرت در دوام گفتن ولا يجوز في أضحية من الغنم إلا ما أكمل سنة كاملة دخل في سنة ثانية. اکنون در مورد سالهای چاروا گفته است. برای گوسپند 1 سالی پره شرط است. گفتن 1 ساله و قدم در 2 مانده باشد. خب ولا يجوز في الأضحية ذبح الجزع من الضأن إذ أتي عليه أكثر الحول وكان من السمن بحيث يرى أنه ابن سنة. برای قشقار گفتن اگر که از نیم سال یعنی 7 ماه باشد، از 6 ماه بلند باشد، اما فربه باشد چنانه که به مانند 1 ساله ها هست، یعنی در بین گوسپندای 1 ساله، قشقارا 1 ساله اون رو ببینی در فربگی، در گویم گوده به مانندی همونها هست، مثل 1 ساله هست، استثناء همین جایز هست. یعنی فقط در قشقار. در دیگر از نوع حیوان ها مثلا یک آدم گاوش 1 نیم ساله هست و
лекин ба монанди 2 сола ва 3 сола ҳаст, қиёс намешава карда. Ин фақат истисно ҳаст, ҳамин гӯспанд, яъне кӯшхорда. сол яъне муҳим будааст. ولا يجوز في الأضحية من البقر والجاموس إلا ما أكمل سنتين ودخل في السنة الثالثة. جایز نیست در گاو و قطاس کمتر از 2 ساله، یعنی باید که 2 ساله شده باشد و قدم در 3 سالگی ماندگی باشد. ولا يجوز الأضحية من الإبل إلا ما أكمل 5 سنوات دخل في سنة السادسة. و برای اشتر 5 سالگی را پر کردگی باشد و 6 سالگی را قدم گذاشته باشد. خب پس انشاءالله در اینجا یک چیز دیگر گفتن لازم هست که شماره این سال به سال قمری می شود. یعنی ما داریم سال شمسی و سال قمری. سال قمری می دونیم که یک سالش تقریبا 354 روز و 8 ساعت و 43 دقیقه می شود. یعنی هر سال اگر نظر کنیم رمضان پس آمدن می گیرد، 10 روز کم می شود. به این خاطر سال شماره حیوان به سالهای قمری شماریده می شود. خب پس انشاءالله در اینجا ما درس را با آخر می رسونیم. در درسی دیگر نصیب کردگی باشد باز هم دوام میدیم. و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.